ویدیو جدید جذاب همین چی تموم. خب این ویدیو نمیدونم چجوری یه تک به تک میزنم. اگه خوشتون اومد لایک، اگه نیومد تو بسکرهای خب کلا این دکمه حساب بکن. من تازه واردم دیگه. از ست گیم پلی حال نکردی ببخشید. ست گیم پلی پایین دیوایس بده. همین الانش هم که دارم ویدیو میگیرم با یه دیوایس آشغالم سامسونگ گلکسی آسی. حساب کنید یه خورده پول از یوتیوب در بیارم برم یه گوشی خوب گیمینگ شیائومی بخرم. خب دیگه خب بریم سراغ ویدیو. Let's go. خیلی بیرون میام. خب تا اینجا ویدیو داغه شد. خب بریم تک به تک. خب یا بریم بر رنگ مولتی. نه رنگ مولتی و فردا یه ویدیو میذارم در مورد رنگ مولتی هم براتون میذارم از فردا. فقط از فردا اگر این ویدیو 5 لایک بخوره فردا براتون چیز میذارم رنگ مولتی. خب اول اتشمون که درسته. بچه ها فردا یه ویدیو هم داریم در مورد سریع تر کردن چجوری سریع دایموند کنیم. مثلا من اچس هم دایمونده. خب الان اینجا نگذاشتم نکنه. اچس هم دایمونده، دیل هم دایمونده. خب برچمو بزنیم ویدیو.
طوری برای رنگ مولتی اینجوری شما باید فردا حتما اون ویدیو رو نگاه کنید که مثلا چجوری رنگ مولتیتون رو 3 سوته لژند کنید. حالا چجوری لژند کنید فردا ویدیوشو میذارم. الان خودم همون روشی کردم، الان خیلی وقت نیست دارم پلی میدم برای رنگ مولتی. خب چون خودم بتل پلیر. خب بیاید خب داخل بخش این اول درخواست یک نفر میده که رنگ تازه بازی رو نصب کرده فکر کنم. آره فکر کنم همینجور بود. بازی رو نصب کرده و کاپش هم حداقل پایین باشه، کمی پایین باشه. خب اینطور میدید دمیج بات میاد. خب شما هم راحت میتونید 3 سوت رنگ مولتیتون رو رژنت کنید. من ولی این کارو نکردم. خب فردا میخوام ویدیوشو بذارم ببینم درسته یا نه. و من بچه خدا وکیل خیلی پاره شدم تا اینو رسوندم. با یار رندوم بودم. حالا فشار یار رندوم هم اینه. خب وقتی شما یار رندوم سمتر از یار رندوم بتل، خب یا رندوم مولتی خیلی خب وقتی اونا میبینم دوباره میام همینجور کیل بهشون میدم. اینجور آدم فشار میکنم. بیشتر دست من خیلی باختم و فشار زیاد داشتم. این نکته رو حواستون باشه. و اگر هم میخواید لژند کنید حتما یار رندوم نداشته باشید. خب حالا من که ندارم یا مثلا دوست چیزی ندارم باش پلی بدم، مولتی پلیر نیستم، نمیام خودم دارم با یار رندوم پلی میدم و واقعا پاره شدم تا اینجا رسوندم. این از بود نکته ویدیو. حالا فردا ویدیو کامل شم میذارم برای چیز اینکه چجوری رنگ مولتی رو رژیم